باید بریم کیش. یعنی من باید برم کیش. بابای بیتا دستور داده یه ماشین اونجا داره فروخته بشه. موعد مستاجرشون هم رسیده، باید عوض بشه. به من گفت برو این کارا رو انجام بده. گفتم ستایی با هم دیگه سر مخفی میریم اونجا یه ریکاوری یه ریز. الان میدونی چند وقت با ما یه سفر حتی یه روزه هم نیومدی؟ تو با ما میای دیگه. آره میام. بیا اینجا. بیا اینجا. سر جات باشا. سر جات باشا. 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 اگه بخوای به پلیس یا به هر کسی دیگه اطلاع بدی تیکه تیکه شما رو بیارم. اومد. دمه جان. اومکو. با دمت گرد. اصلا فکرشو نمیکردم. چه عجب عروس خانوم، یاد ما کردن بعد از سالها. بابک رو دزدیدن. چی؟ بابک رو دزدیدن. چی؟ چه کار خوبی کردین اومدینم. من همه چیز از نگهبان پرسیدم. تو اصلا متوجه یه مسئله خیلی مهم نیستی. الان بابک نامی دزدیده نشده که. الان مدیر مسئول نشریه هفت نما دزدیده شد. با این چه میفهمین؟ از حواسم به این نبود. زعقل کل من میگم تو این برنامه رو چیدی؟ خیلی عالی و بی نقصد. بسه تش چه فکر کردی؟ آقا تش رو بسپارید به خودم. شما فقط همکاری کنیم و از این مرحله گذر کنیم. بعدش با من میرسم تهران، میرم زنگ در خونمونو میزنم. خانم من وقتی منو ببینه نگار آدمی نیستش که سینجیم کنه. خوشحال میشه که برگشتم. بعدش هم یه خاکی میکنم تو سرم. سلام خانم. سلام. احوال شما؟ آقای شهرز من امروز از صبح هر چقدر باشون تماس گرفتم گوشیشون خاموشه. اگه کاری هست من انجام میدم. ببخشید یعنی آقا بابک نمیاد؟ نه الان هم این همه را کوبیدم بیام بهت همینو بگم. گفتم برای یه بارم که شده ببینمت، بگم اگه زندگی تو به هم ریختم، اگه بهت بدی کردم ببخش منو. من همون موقع بخشیدمت، ولی کاری که با هم کردی و هیچ وقت فراموش نمی کنم. ممنون. خواهش میکنم. آقا کرامت به این ماهی ها غذا میدی؟ بله بله، خیالتون راحت باشه، حواسم بهشون هست. گلا چی؟ گلا رو هم بله آب میدم. میگم خانم ببخشید جسارت دال بر بیادبی بنده نباشه، این ماجرایی که گفتین واقعا حقیقت داره؟ بله متاسفانه. واقعا آخه چطور ممکنه آخه بیان تو خونه طرف جلوی زن و بچهش طرف رو بردارن ببرن؟ شما به پلیس 110 چیزی اصلا زنگ نزنی، یه سرنخ یه چیزی پیدا بکن. تو هم به هیچ کسی چی نگو. خب من که چشم، خیالتون راحت باشه، کاری از دست من برمیاد؟ نه متاسفانه هیچ کاری از دست هیچ کس بر نمیاد. ای بای عزتون. آقا کرامت. بله بله بله. تو از کارت راضی؟ بله بله، دست شما درد نکنه، ممنونم واقعا. از شرایطت، از حقوقی که میگیری راضی؟ بله، اونم به هر حال یه آباری که هستش میاد و میره دیگه، واقعا ممنون. شما نکنه به من شک دارین؟ نه معذرت میخوام، من امروز اصلا حالم خوب نیست. حق دارین، حق دارین، منم اصلا حالم خوب نیست.
تو اینجا به مورد مشکوکی بر نخوردی؟ مثلا چی؟ آدم مشکوک، کسی که به خاطر چیزایی که بابک تو نشریه چاپ کرده ازش عصبانی باشه، تهدیدش کرده باشه، چه میدونم هرچی. نه نه نه، همه چیز روتینه دیگه، همه اتفاقاتی که میفته مثل همیشه است دیگه. کاری هست من در رابطه با مجله انجام بدم؟ نه خیر. آقا بابک قبل از اینکه برن همه کارا رو انجام دادن، حتی کارهای هفته بعدشون هم انجام دادن. قبل از اینکه برن کجا برن؟ قبل از اینکه روبوده بشن، منظورم یعنی که دیروز قبل از اینکه بیان خونه تشبیرن خدمت شما، همه کارا رو انجام دادن. با عزتون فعلا خدا نگهدار. آقا کرامت. بله. خودت تو به کسی مشکوک نشدی؟ من نه، اصلا من به هیچ کس مشکوک نشدم، یعنی چیز خاصی نبوده. من مشکوکم، من بهش فکر میکنم. با عزتون. حسین جون سلام. چطوره؟ خوبی؟ مزاحم مطالعاتون شدم. خواهش بفرمایید. نمیشینم محسن، اومدم باهات معامله کنم. خب معامله می‌کنی؟ نه میشینم، کار دستم میدی محسن. مرگ من، جون من، به خاطر این چند سال رفاقتمون تو رو ارواح خاک مادرت راستش رو نخور. این قضیه چجوری به ذهنت رسید؟ گروگانگیری بابا، میشه خواهش کنم قضیه رو اصلا صحبتشو نکنی؟ میخوام بدونم جون. یه چیز عجیب غریبی نبود. یه بار داشتم سایت ها رو بالا پایین میکردم، دیدم همچین اتفاقی افتاده. یه بابایی به خاطر اینکه پدرش رو تلکه کنه، شروع کرد یه گروگانگیری سوری ترتیب داد تا این اتفاق بیفت. فارگو. دیگه جناییش نکن. دیگه این فیلم فارگو. فقط یادم این پرونده رو، یعنی این سوژه‌ای که گفتی، تشم یادت شد. طرف افتاد زندان. ولی قصه اون بابا با من خیلی فرق میکنه. اون طرف میخواست تلکه کنه. من فقط گفتم با دوستای دوران مجردین دو سه روزی بزنم بیرون و یه آب و هوای عوض کنم. همین. 20 من مایه ور میدارم، 10 شما. 20 من 10 خروار. عزیز من صاحب ماشینم. میگم 20 من. خب مال من. خب 10 تومن میمونه واسه شما. خب من حرف تو رو دارم میزنم. خب 20 من 10 شما. باشه خیلی زرنگی تو خیلی زرنگی. تو حرف خودت هم قبول نداری تو. واسه خیلی زرنگی. ببین من بعد 150 بدم به پدر زنه. 30 تومن میمونه. 15 حله. تمام. 150 میریزی به حساب پدرزنه. تمام. موزه تمام. موزه بلند شو. میشونی کار دستی موندی. تمام. خیلی شد. سلام خانم، میشی بیام بغل؟ ببخشید بغل چی؟ میبخشی خانم، گفتم میشه کنار جاده توقف کنید؟ الو چرا قطع کرد؟ دوباره شمارشو بگیر. خب آو خانم، میخوای من صحبت کنم؟ نه خودم صحبت میکنم. بله. الو چرا قطع کردی خانم؟ آقا من نمیدونم شما کی هستی، ولی لطفاً دیگه مزاحم نشو، وگرنه این دفعه شماره تو میدم پلیس 110 که پدرتو در بیاره. خب پس مردم نظر سر کار، چرا مزاحم مردم میشین شما؟ آگهی کردین فروشی؟ خب منم خریدارم. فروشنده چی؟ چی میخوای انقدر خریدار میکنی؟ مگه شما الان تو جاده ساحلی نیستین؟ جاده ساحلی کیش؟ آره جاده ساحلی کیش. نه من تهرانم. تهرانی شما؟ پس این ماشین شاسی بلند مشکی جلوی من ماشین شما نیستش؟ چرا، ولی شوهرم رفته ماشین رو بفروشه. شما میگین یه خانمی پشت ماشین منه، درسته؟ ببخشین اشتباه شد. خدا نگهدار. الو سلام. سلام قربونت برم، چطوری؟ خوبم. سال کجایی الان؟ عشقم کجا باید باشم؟ پیشم. نه عشقم،
دقیقاً کجایی؟ دقیقاً کجایی؟ فضا چم دارم میرم املاک با این مستجر بابات قرار دارم. مطمئنی تو ماشینمون نیستی؟ تو ماشینمون؟ نه دیگه، تو ماشین چرا، اونو گذاشتم نمایشگاه. آخه الان یکی زنگ زد گفت یه خانومی پشت فرمون ماشین من بود. یه خانومی پشت فرمونه؟ آها ببین، احتمالا ماشینو فروخته یا اینکه داده مشتری چیزی بره دور بزنه باهاش. باشه عزیزم، حالا فعلا برو به کارات برس، بعدم بهت زنگ میزنم. داداش عکس چی میگیری؟ دارم فیلم عکس میگیرم واسه دخترم، ببینم از ماشین خوشش میاد یا نه. کلی پسرتون چراغ دادم، بوق زدم، اصلا توجه نکردین. تا اینکه به این شماره زنگ زدم. بله. خانم تو تهران گوشی رو برداشتن. من فکر کردم با این خانم که پشت ماشین هستن دارم صحبت میکنم. یه مقداری هم دچار سوء تفاهم شدیم. بله. این خانم که پشت فرمون نشسته خریداره. آها. داره یه دوری میزنه ببینه ماشین چجوری. آها، شما اکیپی دور میزنید ماشین میفروشی نه؟ عزیزم. آفرین، دقیقاً. کاملا درسته، ما اکیپی ماشین میفروشیم. سلام سارا جون. خوبم، بد نیستم. دفتر نشریه. نه، ظاهراً که همه چی عادیه. من چیز مشکوکی ندیدم. اتفاقاً الان داشتم شماره بعدی مجله رو چک می‌کردم. همه چی اوکیه. من چند دقیقه دیگه کارم تموم میشه، میام دنبالت. چرا تعارفی شدی؟ میام دیگه، سر راه فرت میدارم. بابا من خیلی زیاده روی کردم برای اینکه خودمو برسونم اینجا. بابا جان، ما اینو که هر روز اول گفتیم. ولی یه چیز میخوام بهت بگم، خودتو نبازی. قصه شما گاف داره، سوراخ داره. میدونم. این سناریویی که شما نوشتی درست آقا؟ بله. نقطه شروع داره که گروگان گرفتنه. گره داره که الان همینجوری ببین گره خوردیم تو هم دیگه، حالا پایانش چی بشه الله اعلم. اما من قهرمان، ایشون با عنوان یه شخصیت خاکستری و شما یه ضد قهرمان الان تو این قصه علافیم. آقا یه بار شد این در مورد یه مسئله جدی مثل آدم صحبت کنه. دارم راست میگه، قابل بررسیه. دارم جدی میگم. چی تو کلته بگو. آقا شما جواب منو بده، واسه چی یکی رو گروگان میگیرن؟ برای پول، برای حالا هرچی. ایشون رو گروگان گرفتن، پا شده انر انر اومده اینجا. حالا اونا که نمیدونن شما اومدی اینجا داری اشغال میکنی. منه. اون بدبخت ها ماتم گرفتن، ولی یه نفر زنگ نمیزنه بگه آقا خرت به چند منه. یه 2000 پولی، مایه ای، خواسته ای، چیزی، هیچی. مگه میشینم منه. چیزی ببینم، یعنی ترش میخوای به این برسی که من زنگ بزنم به زنم بگم پولم برام بفرست؟ آقا میگم سوری، یکی از ماها باید زنگ بزنه دیگه. نه باید زنگ بزنه. چرا زن من صدای شما رو نمیشناسه؟ آقا صدامونو عوض میکنی. ببین، من پول میخوام. من پول میخوام. اولی بهتر. اولی بهتره. دومی رو مایه بهش نمیدنی چی تیغش هم میزنه. ها؟ ولی نه واقعا جدی میگم. یکی باید زنگ بزنه بگه آقا یه پولی چیزی باید بیاری بدید ما این بنده خدا رو آزاد کنیم. حالا تا اونو پول جور کنم ما تا رو آزاد کردیم، رفتی دیگه بابا، تموم شده. اله. به جان جم دارم جدی میگم. آقا دارم جدی میگم. اله دوست عزیز، شما از صبح 10 بار تماس گرفتین، منم 10 بار به شما گفتم که تشریف ندارن. شما اگر پیغامی دارید به من بگید، من یادداشت میکنم، پیغامتون رو به ایشون میگم. میخوام زنگ بزنم، خواهش از صداتون در نیاد. بزن. بله. ببین وقت آزادی شعار 4 میلیارد مایه میخوام. تومن؟ 4 میلیارد تومن. ولی من این همه پول از کجا بیارم؟ اون دیگه مشکل خودته، جون شعارت داره چقدر میارزه. اسکناسا به دلار، باندرول شده US. بله. بهت آدرس میدم، 12 شب کنار یه سطلاشخال دوباره بهت زمین میزنم. پای پلیس بیاد وسط شوهرت میمیره. 4 میلیارد قرونش کم باشه شوهرت میمیره. میمیره میدونی یعنی چی؟ میگم میمیره میدونی یعنی چی؟ تیکه تیکش میکنم، 10 تیکه، هر تیکه دمیه 100 کاشغال. تماس میگیرم،
گریه نکن تماس میگیرم. آخه گریه میکرد واقعا؟ واقعا گریه میکرد؟ یکم گریه کرد. اشکال نداره بابا، عصبانی نشو. بخیلی میگم بالا گرفتی دیگه. خب یه جوری میگفتی گریه نکنه بابا. صدا دومیه پس میرفتم. الو 4 میلیارد تومان بیارید بره ما. بعد میگفت میشه 4 تومان اما بگیری شوهر من بیاری پس بدی لای زرورت. 4 میلیارد تومان اگه لطف کنی 10 تیکش میکنم، هر تیکشی میزنم توی هتل بیاد اونجا ببری. الکیه دیگه، چه جدی می اینجا، این از اون جدی در گرفته. من گفتم صدا اولیه جواب میده. گفتم بد بود، منظور بد بود. عالی، پرفکت بابا. 2 روز دیگه تمومه. چقدر مایه الان پیششه؟ شب این حالا آخرین باری که حسابش شد 250-300. خب پس عمرن بتونه جور کنه. سب کن 250 میلیون پولو گذاشتی پیش زن؟ آره دیگه. چیه؟ بابا من سویچ هم دست بیتا نمیدم. سویچ هم؟ سویچ خودش هم دست خودش نمیدم. بس که پررویی. این کارا رو میکنید زنا پررو میشن. اه حال به هم زن. چه پول یارو رو به خودش نمیده. بابا تو دیگه کی هستی؟ خیلی بدبختی. خیلی بدبختی. 4 میلیارد. وای خدا. داغونم، تیکات ویرونم کرد و بد دیوونم، دیوونم. از چشمام حرفمو میخونی، رفتنت آسونی آسونی. با این که دلمون عاشقم نبود، ولی بازارو میشدم پلوش. یادش به خیر روزی که فکر میکردم دلش با کسی غیر من نبود. اصلا از اولم مال من نبود، نه مال من نبود. فکر درام کی بوده، واسه دل بیمروفت و مغروره چی بودم، یه مزاحم واسه کارای بدجوره. این خونه حتی درش دی نمیدونم شاید حق داریم. اگه بهت گفتم ما هم دیگه رو ببینیم، منظورم با مال دوتا دوست بود. مگه این مدتی که اینجا بودی اتفاقی افتاده که نتونیم تو چشم نگاه کنیم؟ نه نیستش. میکرم خدا خوب باشی تا هم. آقای احیا
توی یکی دو هفته کسی نیومده ریموت پارکینگ ما رو کپی کنه؟ چه سوالیه میپرسی؟ انگار که همین یه دونه کلیدساز تو این شهر هست. واقعا نمیدونم چی کار کنم، گیج شدم. خیلی نگران بابکم سارا. بابام هم که دیدی هیچ کمکی نکرد. خب چرا به عموت زنگ نمیزنی؟ عمو؟ مگه نشنیدی دیشب چی گفت؟ کمکی که نمیکنه هیچ، میخواد یه راست بره سراغ پلیس. شاید کار درست همین باشه. خودت میگی شاید. نمیتونم رو جون بابک با شاید و اما اگر قمار کنم. وضع مالیم خوب نیست، مگه نه خودم کمکت میکردم. این چه حرفی عزیز من؟ من اصلا از تو این انتظارا رو ندارم. تو رفاقت و دوستی رو در حق من تموم کردی. قربونت برم، ولی من بازم میگم به عمود زنگ بزن. وای تو رو خدا، بلم کن. من اصلا اعصاب شنیدن صدای عمومو ندارم، اصلا حالم به هم میریزه. بزن دیگه. زنگ بزن. الو. سلام عمو جان. از بی احترامی های اون شب چیزی مونده که زنگ زدی تکمیلش کنی؟ ببخشید من دیشب خسته بودم، نمیدونم چی گفتم، عذرخواهی میکنم. چی میخوای از من؟ گروگانگی را زنگ زدن. چقدر خواستن؟ 4 میلیارد. 4 میلیارد؟ خب چرا زنگ زدی به من؟ خب من کسی رو ندارم کمکم کنه، به کی زنگ زدم؟ زنگ بزن به بابات، از اون بگیر. بهش زنگ زدم. بهت نداد؟ تنها کسی که میتونه کمکم کنه شمایی. اگه این پولو به هم بدین قول میدم سر سال نشده برگردونم. بهت این پولو میدم، نمیخوامم که برگردونی. ممنون عمو جان. اما به یک شرط، به شرطی که از بابک جدا بشی. شنیدی؟ نشنیده میگیرم. هر طور راحتی، به هر حال من این قضیه رو به پلیس میگم. خدافظ. خدافظ. ببخشید، خواستم کمکی کرده باشم. اشکالی نداره، طوری نیست. نگاه چی شد؟ چی شدی خوبی؟ یعنی چی؟ آیا نگار
چند روز چی به سرم اومد. نمیدونی چه روز و شبایی داشتم. نمیدونی این چند روز چی به سرم اومد. یه خواب درست نکردم. یه غذای درست نخوردم. آخ خدا میره. با چه بدبختی تونستم دستشون فلس شم. بمیرم بعد. دستشون بشکن. الان گفتم پول میگیرن کاری بهش ندارن. چی شد این آب خوردن نگار؟ جانم عزیزم برای تا پرتقال آوردم. الهی من بمیرم برای چی به سر تو آوردن؟ خدا ازشون نگذره. که پارم کردم. پاشو پرتقال تو بخور پاشو. میدونی این چند روز چی بهم گذاشت؟ شکنجت هم کردم؟ شکنجه بدتر از اینکه نذارن چشم بذاری رو هم، نذارن بخوابی تا صبح بیدار نگهت دارن. شکنجه از این بدتر اینه که خورده لغر پر برای من یه لیوان آب بیار. گلوم خوش شد. گلوم خوش شد. مگه میذاشتن بخوابم همینجوری تا میمدم چشم بذارم رو هم بیدارم میکردن. میگفتم بعد پاشی با هم صحبت کنیم. سوالای بی رفت، جوابای بی رفت. بچه داری؟ از زندگیت راضی؟ چرا بچه دار نمیشین؟ چرا جدا نمیشین؟ چرا ازدواج نمی کنی؟ ببین بیچاره چی گفتن؟ گفتن چرا جدا نمیشین؟ میگفت نه بابا همینجوری دارم مثال میزنم. تو هم وسط دومال قاتل بروسلی میگردی؟ پاشو بخور پاشو جدا نمیشین؟ چرا بعد از من همچین سوالی بپرسن؟ نمیدونم تو هم گفتی. خب لای من بمیرم برات. الان چطوری؟ پاشو برو یه دوش بگیر حالت بهتر. دارم بالا میرم. خدا اصلا نمیخوام یادم اون روزا بیفته. خب باشه برو برو یه دوش بگیر. برم یه دوش بگیرم. بوی تو رو میداد. اینجوری برای چند لحظه هم شده احساس میکردم کنارمی. تا تو یه دوش بگیری من برات یه قهوه داغ درست میکنم. آقا سایل به خدا تو حمومه. بذارید ببینم میتونه صحبت کنه. بابک جان. بله. سهیله میگه کار واجب داره. نگاه اون نمیبینی من زیر دوشم. تو که میبینی. بهش بگو میام بیرون باش تماس میگیرم. آقا سایل شنیدین که میگه دارم دوش باش. بابک. بابا بله. میگه کار واجب داره نمیتونه صبر کنه. ای بابا. یه دیگه بایست ببینم چی میگی. بیا
مرگتو فرت و فرت زنگ میزنی؟ تو رو صرف زن بگو ببینم چی شده؟ تو حالت خوبه؟ خدا رو شکر منم بهترم. آره تازه اومدم بیرون. ممنون که یاد من بودی، دمت گرم. بذار یکم سرحالشم به زنگ میزنم خودم. خداحافظ. خداحافظ. چیزی شده؟ شرایط آدمو درک نمیکنم. چی میگفت صاحب؟ نگران حالم بود. از کجا فهمید آزاد شدی؟ تو را خودم به زنگ زدم. چرا اول به من زنگ نزدی؟ فکر کنم بابات چقدر سری رسید. کی؟ بابات. این اتفاق هر بدی که داشت حسنش این بود بابات با همون آشتی کرد. چه حسنی؟ چه حسنی؟ سلام. سلام. خوب هستی؟ برای دیدن خونه مزاحمت شدیم. از طرف آقای جورابچی. بله خواهش می‌کنم بفرمایید داخل. بفرمایید. بابک جان اومدن خونه رو ببینن. ببخشید. خواهش می‌کنم. یه توضیحی که می‌خواستم بدم که اینجا دو تا آسانسور داره، یکی برای واحدهای فرد، یکم برای طبقات زوج هستش. بعد سلام. آقای جورابچی گفتن که خونه رو با کلی لوازم اجاره می‌دین، درسته؟ بله. آقای جورابچی فرمودن؟ بله. جورابش سیگار هست؟ بله میگم الان بهت الان توضیح میدم. بله دقیقا همینطوری که شما گفتین. الان یه دقیقه بیا بریم اونجا من برات توضیح میدم. اجازه میدیم ما خونه رو ببینیم؟ بله. نه خانم چی اجازه میدی؟ یه لحظه تشریف داشته باشی، مثلا نمیدونم تو خونم چه خبره. بیا اینجا ببینم. ببخشید. خواهش میکنم. بیا اینجا ببینم. نگار اینا کیان؟ اینجا چه خبره؟ گفتم که اومدن خونه رو ببینن. قاسمی که اومدن خونه رو ببینن. مگه ما قرار بود خونه رو بفروشیم یا اجاره بدیم؟ ما نه. جورابچی میخواد اجاره بده. اینقدر برای من جورابچی نکن. جورابچی چی کاره است؟ ببخشید خانم اینجا مستر رومه؟ نه پس دست باب میریم لابی مجتمع. بابا من خونه رو فروختم به جورابچی، جورابچی هم به اینا میخواد اجاره بده. خونه رو فروختم. تو چطور این کارو کردی؟ با وکالتی که خودت به من داده بودی. منظورم اون نیست نگار. بی خود اعصاب منو خرد نکن. تو چطور تونستی بدون اجازه منم چی کاری بکنی؟ عزیز من اگه این کارو نمی‌کردم که تو الان زنده نبودی. چه ربطی داره؟ پس فکر اون پولی که گروگانگیر خواستن من چجوری جور کردم دادم بهشون. حالا همه اینا فدای یه تاره بود. خدا رو شکر تو سالمی. ببخشیدا شوهرم مسافرت بوده، این مقداری خسته است. فقط اینکه همسایه‌ها چطورن؟ نه که ما رفت آمدمون خیلی زیاده. خیلی آروم، همسایه خیلی خوب، خانواده‌ای. کجا آروم؟ چرا دروغ میگی خانم؟ دیوونه خونه دیدی؟ اینجا خود دیوونه خونه‌ات. همه دنگل دیوونه تاتی. چی داری میگی بابک؟ بابا خانم داره در مورد همسایه‌ها میپرسه، منم دارم راستشو میگم. مش نمونه خروار رئیس دیوونه خود بنده میگی نه تشریف نبر بیرون. حالا بهت بگم یعنی چی؟ برو بیرون بهت میگم. برو رفتار جلوی بچه اصلا درست نیست. بچه جون معذرت میخوام. برو بابا خیلی بی تربیتی تو. بچه داری خجالت بکش لنده اور. حرفی که من زدم حرف بدتری بود. حرفی که این جلف جلو بچه‌ش زد. معلومه کدوم بی تربیت اینو گفته، اینم تکرار میکنه. بابک تو رو خدا آبروی منو بردی. الان من نمیدونم جواب این جورابچی رو چی بدم. تو داری تلافی این چند روز سر من در میاری؟ تلافی چیه؟ من اگه این کارو نمی‌کردم که تو الان مرده بودی. ببین اگه واقعا داری سر به سر من می‌ذاری که خیلی کارت مزخرفه. اگه نه جون مادرت فقط یک کلمه بهم بگو چه خاکی تو سرم شده. عزیز من اون آدما به من زنگ زدن گفتن باید 4 میلیارد پول آماده کنم. 3 تومنش شد پول این خونه، بقیه‌ش هم با بدبختی آماده کردم. واسه ببینم 3 تومنش شد پول این خونه؟ این خونه هیچ چیز نباشه 4 5 میلیارد قیمتشه. بله ولی نه وقتی که بخوای 2 روز پولشو جور کنی. ببین من دستم به این مردی که جورابچی برسه خرخرشو میجوام. جورابچی خیلی هم به ما لطف کرد. آره مسخری کرده. چه لطفی کرده؟ بازار نبود که 3 میلیارد پوله. 2 روزه آمادش کرد داد به من. خوب زیاد کرده. خوب زیاد کرده نگار. ببینیم این پول کجا تحویل دادی؟ پول روی پل ولایت. نه من قرب یعنی دقیق میدونی کجا؟ روی پل ولایت؟ آره میدونم کجا؟ پل ولایت همون جایی که از بالا نگاه میکنی پایین اینطوری دو شاخه میشه همونجا. ببین قربونت برم فدای سرت. هر اتفاقی افتاده فراموشش کن. یه نفس عمیق بکش، یه نفس عمیق، همه چیزو فراموش کن. یه بار بذار با هم دیگه مرور کنیم. تو این پول بردی بالای پل ولایت. آره اونجا یه قرار گذاشتی.
همون جایی که از بالا نگاه میکردیم دوشاخ. باریکلا، جایی که از بالا نگاه میکنی دوشاخه میشه. پول تحویل به کی دادی؟ تحویل به کسی ندادم، یعنی من فکر کردم یه نفر میاد که پولو تحویل بگیره، ولی همون لحظه آخر یه نفر زنگ زد گفت پولو از بالای پل بندازم پایین. یعنی تو 4 میلیارد پول بی زبون از اون بالا انداختی پایین؟ 4 میلیارد تومان؟ نه عزیزم. چی؟ تومان نبود، تبدیل به دلارش کردم. دلار؟ حالا دیگه گذاشتم تو اون ساک مشکیه. لابد ساک مشکیه من نمیدونه. برو سویش ماشینمو وردار بیار، با هم دیگه بریم ببینیم چه خاکی تو سرم شده. کدوم ماشین؟ لنکروز، لنکروز مشکی 2010 رینگ اسپورت، ماشین من. عزیزم اونو که من فروختم. فروختی؟ خب باید این پول رو جور میکردم یا نه؟ نقدری یه قرون دوزار نبود که، تازه 200 میلیون از بیتا اینا قرض گرفتم به خدا. خوشحالم که دارم ایت. منم خوشحالم عزیزم. فقط فرصت هیرو بیری اصلا به ذهنت نرسید که بری پیش پلیس؟ نه چرا، اتفاقا داشتم میرفتم. خب ولی یهو احساس کردم دارن تعقیبم میکنن. احساس کردی؟ چطور؟ به خاطر اینکه من رسیدم دم در کلانتری، یکی به من زنگ زد گفت اگه پاتو بذاری تو، گفت تو رو تیکه تیکه میکنن تحویل من میدن. خدا کاش میکردن این کارو، کاش میکردن این کارو. نمیدونم نگاه، یعنی این کسایی که تهدیدت کردن هیچ شماره تلفنی ازشون نداری دیگه؟ آره به خدا نمیدونم چطوری تماس گرفتن که هیچ شماره ای نیفتاده بود. 4 میلیارد پول من رفته دست کسایی که نه شماره تلفن دارم ازشون، نمیدونم کی هستن، نمیدونم کجان. چی کار کردی تو نگار؟ چی کار کردی؟ چیه نکنه فکر میکنی دارم بهت دروغ میگم؟ خودت بهتر میدونی. خدا نمیدونم، من اصلا معنی این رفتار من خر نیستم. تو یه مدت پاتو کردی تو کف زار، زندگی رو بفروشیم بریم پیش ننه بابات زندگی کنیم. یه چیزی رو بدون، اگه از این فرصت سو استفاده کردی مطمئن باش من اونور بیا نیستم. بابک من اگه پولا رو فرستاده بودم اونور، پس تو الان اینجا چی کار میکنی؟ ببینم تو این هیریویری بازار چطور تونستی 4 میلیارد تبدیل کنی به دلار؟ ها مگه یادت رفته بابای بیتا صرافی داره؟ همینو میگم، منم همینو میگم، میگم همه تون دادار دودو دست دادین دست هم دیگه منو بدبخ کنین. تکلیف تو و بیتا که معلوم شد، سارای وسط چی کار است؟ تو عقل تو از دست دادی، من هیچ حرفی ندارم. من بیعقلم، من از روز اول عقل نداشتم. توی که عاقل بودی چرا خونه 4 میلیارد رو فروختی 3 میلیارد اونم با این همه وسایل؟ بابا نگاه، اگه یادت رفته برای هر کدوم اینا چقدر پول دادیم؟ بابا از زندگی من مونده 4 تا تابلو، یک جام دوچک تومون. خفه چی کار باید میکردم؟ میگه چی کار باید میکردم؟ میگه چی کار باید میکردم؟ منو هرس میده. بابا یه تماس با پدر من میگرفتی، از اون کمک میخواستی. زنگ زدم کمکم نکرد. زخرف نگو. برام شرط گذاشت، گفت باید ازت جداشم. منم تنها بودم، نمیدونستم باید چی کار کنم. به بابای خودم زنگ زدم گفت همچین پولی نداره که بهمون بده. آره من اشتباه کردم، من اشتباه کردم. باید هیچ کاری نمی کردم، دست رو دست می زاشتم گروگنگی رو هر بلایی دلشون می خواد سر تو بیارم. چه بلایی بدتر از این؟ چه بلایی بدتر از این؟ من حرفم باهات تموم نشده، من از باهات کار دارم.
سلام. اینجا همون جاییه که زنم کل زندگی ما از اون بالا پرت کرده پایین. چی کار کنه؟ شاید چه خاکی بریزم تو سرم. طرف ارکی هم بوده، کاربلد بوده. اینجا فقط از اون بر را داره. ارکی بوده زده به چک. بابا جفتمون بدبخت شدیم. بابا من هرچی داشتم و نداشتم رفت. تو باز پشت به چیز گرم من بدبخت چه غلطی کنم. بابا این چه بازی بود؟ ببین من به همه مشکوکم، به هر کی که این قصه رو میدونسته مشکوکم، هر کی این جریان گروگانگیری رو میدونسته من بهش مشکوکم. من بدبخت خاکی دوست سرب کنم. چیکار کنیم الان؟ یه زنگ بزن به مسعود بگو خودشو برسونه به ما. الو مسعود کجایی؟ باشه بیا کافی شاپ همیشگی کارت دارم. مسعود کارت نداشتم که بهت نمیگفتم. باشه بیا. بابک اینجاست. آقای میگه نمیتونه بیاد. گوشیو بده به من. بگیر اینو. حالا مسعود هیچی نپرس، فقط بیا پیشم. بابا که زندگی اونو دادی رو هوا. بیچاره همون کردی؟ من بیچاره کردم نه؟ کی گفت همه چی بسپر به من؟ مام سپردیم دیگه، خروجیش چی شد؟ ماشینم رفت رو هوا، زندگیم رفت رو هوا. خودتم که اینجوری نشستی رو برام ماتم زده و طلبکار. من چه میدونستم اینجوری گندش در میاد؟ اتفاقا خوبم میدونستی. اصلا از کجا معلومه تمام این مسائل زیر سر تو نباشه؟ دیوانه شدی؟ از تو همه کاری برمیاد. یه فکرهای عجیب و غریبی هم تو سرته. چه خبره؟ ویلای لاکچری، چه میدونم ماشین آخری سیستم، هایق تفریحی. تو اون این فکرها رو یکی باید بده دیگه. اون یه نفر منم. آره چه حرف مف میزنی؟ کسی اگه زندگی لاکچری دوست داره تو اونش باید رفیقش بده؟ باید جیب رفیقشو بزنه؟ امروز هم که هم جیبه ما رو نزدیم. هر کاری اکتو برمیم. ببینم ایمای تو همه چند ساعتی پیش با هم دیگه نبودیم. ببین علکی واسه من پنالتی رو نزن و برای واسه من رو پرت کنی. میتونی بعد از زنگی که به نگار زده باشی براش مسیج کرده باشی آدرس فرستاده باشی نمیشه؟ چی میگی واسه خودت شعر میبافی؟ بعد این همه مدت رفاقت منو اینجوری شناختی؟ من کل دار و ندارم رفته، الانم به همه شک دارم. آقا چرا نمیفهمی؟ میگم ما همه این روزا رو با هم بودیم، تا همین چند ساعت پیش با هم دیگه بودیم. چی داری میگی واسه خودت؟ آخه با هم بوده باشیم نمیتونی شریک داشته باشی ها؟ هم دستتو بفرستی سر قرار بگی یه پولی از آسمون میاد تلپی بغلش کنه بزن به چاک میشه دیگه؟ آره میشه. تا کجا رفتی؟ بابا یه زنی بزن صدده. آقا زنی بزن صدده بیاد اینجا. آره بابا دیوونه، فکر کنم جدی داری میگی. آقا دارم جدی میگم، تو داری شوخی میکنی. یه زنی بزن صدده بیاد اینجا، کار منه. علکی شلوغش نکن. آقا شلوغش نکن. میتونستم ثابت کنم زنگ زده بودم، منتظر تو نمیموندم. میتونی ثابتش کنی عزیز من؟ زنگ بزن تو که داری ثابتش میکنی. زنگ بزن بیا منو ببر. نکن من خودم تا این صحبتامو. آقا تو فیلم چی بازی نکن. چه کلمو میزنم به دیوار. تو سر احمقت کنم که همه باید اینجوری نگاهمون کنن. آقا اصلا من اشتباه کردم، ببخشید به تومت زدم. تو جای من بگو کار کی میتونه باشه ها؟ تو که نیستی، کار مسعوده؟ اصلا کار خودمه. آقا کار جفت تو فلان که 200 میلیون منو کشیدید بالا. اولاق زن من 4 میلیارد رو زده بره هوا که 200 میلیون تو رو بکشیم بالا. آره بابا اصلا کار زنته، زنت بولا رو در کرده. احترامت دست خودت. آقا احترام من دست خودمه. مگه زن تو به تو نمیگه بی بریم خارج؟ اینجوری میخواد تو رو بذاره لای منگنه.
ببینم چرا حرفایی که ما میزنیم بعد حرفای تو درسته؟ ما تو کیش رو هوا یه حرفی همینجوری زدیم، یه زری زدیم رفت. کدوم آدم عاقل به همین داره 4 میلیارد مایه رو میندازه تو سر؟ حالت کردی یه زری زدی. آقا چی؟ ببین تو یه بار دیگه به من زنگ بزنی، وقتی هر کی از دهنم در بیاد بهت میگم ها، میگم تو جلسه ام. نفهم. اوه بابا چه خبره؟ سلام. خوبی؟ کنش یا؟ به خدا ناراحت میشم. میگم به خدا ناراحت میشم. خب چی شده دوباره منو کشوندین اینجا؟ بابا بذاریم برسیم، عرقتون خوشه، گندکاری چیزی اگه بالا آوردین رفع و رجوش بکنیم، بعد بریم تو پیچه بعدی. یعنی شما نمیدینی چی شده؟ نه مسابقه هوشه؟ نسارا بهت نگفته چی شده؟ نه بابا بگیم چی شده دیگه؟ کلاه من بابک رو برداشتم. چطوری؟ ما زنگ زدیم به نگار گفتیم پول میخوایم، یادته؟ خب آره کلی خندیدیم. بعد اینکه کلی خندیدیم یکی بهش زنگ زده، باهاش قرار گذاشته، رفته پولا رو ازش گرفته و فلنگو بسته. چی میگه این؟ چرت و پرت میگه؟ آقا فارسی حالیته؟ بله. دارم فارسی حرف میزنم. بفهم. میگم بعد از اینکه با ما نگار حرف زدیم یه پیپدر مادری به اسم آدم رو با زنگ زده بهش، باهاش قرار گذاشته، رفته پولا رو ازش گرفته و فلنگو بسته، رفته تمام، بس سلام. اونم این چیزیه که ایشون داره تعریف میکنه. نگار از کجا 4 میلیارد آورده؟ ما یه مبلغی گفتیم که نتونه جور کنه. متاسفانه جور کرده. خونه زندگی و ماشین و همه چی نصف قیمت فروخته. تاش 200 تومن هم کم آورده آقا، میگه زخمی شدیم، کلش 200 تومنه. از بیتا گرفته. همش هم پول کرده دلار. برده اونجایی که بهش گفتم. البته این قصه ها رو خانم ایشون تعریف میکنه. الله اعلم. آقا ما رو گرفتی دلار. الان 5000 دلار بخوای بگیری 5 تا کارت ملی میخواد. بزن آقا اون کالکولیتور روشن کن، بزن ببینیم 4 میلیارد چند هزار دلار میشه، چند تا کارت ملی میخواد. ماشین حساب بذار زمین، زحمت نکش. زنگ بزنه بابای بیتا، پولا رو اون دلار کرده، اون میدونه. اینم کشف جدید. آخه چطور ممکنه؟ من نمیفهمم. ببینم به جز ما مگه کسی دیگه ای هم از گروگانگیری خبر داشته؟ قربون دهنم همینه دارم میگم دیگه. من میدونستم و شما و بعضیا. ما گروگانگیرا. گروگانگیرا یعنی همونا که نقش گروگانگیرو بازی کردن. رفیقای ایشون. آره خب. چرا که نه؟ احتمال اینکه کار اونا باشه زیاده. قابل بررسیه. بهشون اعتماد داری؟ خودتون مسخره کردین یا منو؟ اون بدبختا چه ربطی داره؟ این کرامت بدبخت رو من چند سال میشناسم؟ کرامتو که خیلی سال میشناسه، ما رو نمیشناسه داداش. آره بابا. میدونم این دوزی زیر سر کسی بوده که از قضیه 4 میلیارد خبر داشته دیگه، درسته یا نه؟ چرا الکی سفسطه میکنی؟ سفسطه؟ یعنی الان داری یه جوری حرف میزنی که انگار دوزی کاری یکی از ما دوتاست. آقا چه جوری حرف میزنه که یکی از کار ما دوتاست؟ چیه میداره میگه شما دوزدید؟ تو نمیفهمی اینو؟ آره؟ من نمیگم کار کیه، من میگم 4 میلیارد پورم رفته رو هوا، باید پیدا کنم اینم زیر سر کی بوده یا نه. همین خودتونو بزنی جای آدم. عجب. یعنی بعد این همه سال رفاقت و شراکت و عشق و حال و زندگی و ریکاوری ما شدیم دوز؟ راست میگه، حق با بابک. تو این شرایط که دستمون به هیچ جا بند نیست از هیچ کس نباید گذشت. داداش ببخشید من بهت گفتم، من هم به تو هم به زنت مشکوکم. مسعود جون ببخشید، الان به تو خانومت هم مشکوکم. من خواهش میکنم. چه مزاحمه. خیلی خوب بابا، بس تو هم مشکوکم مشکوکم من به تو. حواستون باشه چی دارین میگین ها. یه چیز نگین که بعدن نشه جمعش کرد. رفاقت 15 ساله چیزی نیست که به همین راحتی دارین به گندش میکشین. دست بردار.